حالتی که یک کس ندیده باشه نمیدونه. من خودم دیدگیم که شوی یکی واس میخوازی که شاخ شدگی. امامالدین، آیشه و بیبی سارا سه فرزند این خانواده معلولند. سالهاست از درد فلج رنج میبرند. شوا سودریگ میتیان میخوازی که امتا خیلی سودریگ میتیا کجلش دگه. هر شب اگر ما داروشو نتیان همه سودریگ داده میستن اینو. با همون خاطر انا اینترنت چه حسارم بردنی شدیم گفتن که اگر سودریگتیا در کار نیست. کودکان درست راه رفته و حرف زدن نمیتوانند. این خانواده در 70 کیلومتری پایتخت در شهر ترسونزاده زندگی میکنند. پدر و مادر معلولان جای کار نمی کنند و در فراگیری فرزندان به طبابت‌های سری وقتی دست کوتاهند. یک چند وقت مساج گرفتن هر سه مساج کردن خیلی اونجا چی کردن خیلی دیگرگون شد راهگردیشون سال شد هر زبانشون مساج میگیرن هم خیلی کارا میکنن حاضر دیگه او نمیشه خیلی مقصد کمبودیای بردن نمیشه به همون خاطر یعنی دیگه موند همون تمام نرفتیم اگه باید هر سالی یا 3-4 بار بردن در کار. کودکان در اول سالم بودند. به قول والدان پس از 1.5 سالگی در پی طبی بلند وضع سلامتیشان بد شده است. پدر کودکان به بهتر شدن وضع صحتی آنها امیدوار است. میگوید نیاز به کمک دارند. وضع مولیوی نمیرسه برای توبتشون خیلی یاردم کنن کمک کنن کدام پدر نمیخواد که فرزنداش معیوب باشه. خیلی ما را میخواهیم که فرزندامون مکتب روند. آنها ماهی 300 سومانی نفقه معیوبی میگیرند و به قول پدرش از هیچ امتیازی دیگر برخوردار نیستند. غیر از 3 فرزند معلول این خانواده یک دختری مکتب خوان نیز دارد که وضع سلامتیش خوب است. پزشکان میگویند بیمارانی مثل این کودکان باید همیشه تحت نظارت طبیبان بوده طبابت خود را سری وقت گیرند. در عکس حال وضعشان بدتر می شود.